یه موقعی هست میبینی مربی زیاد پیگیرت نیست و کمتر از قبل سراغتو میگیره یا پیاماتو دیر به دیر جواب میده. اما مشکل از کجاست؟ مربی دیگه به درد نمیخوره یا چیز دیگه بلد نیست بخواد یادت بده؟ نه، مشکل از جای دیگه است. یه مربی بعد از یه مدت کار با شما رو توی دسته‌بندی‌های مخصوص خودش قرار میده و بر اساس اون برای شما انرژی میذاره. امروز میخوام راجع به انواع ورزشکارها صحبت بکنم و بگم شما چطور میتونید مربیتون رو مجذوب خودتون بکنید تا شما رو برای رسیدن به موفقیت تا جای ممکن یاری بده. سلام، من عباس ملکزاده، اینجا ایستگاه فیتنس. ما هر بار توی ایستگاه فیتنس راجع به یکی از موضوعات مربوط به تناسب اندام صحبت میکنیم. اگر اولین باره که منو از طریق این ویدیو میبینین، کانال ما رو سابسکرایب بکنین تا آخر این ویدیو همراه من باشین و اگر خوشتون اومد با لایکاتون به ما انرژی بدین. میخوام راجع به یه موضوعی صحبت بکنم که از اون موضوعاست که من سرچ کردم، دیدم چیزی نیستش که راجبش مطلب زیادی باشه یا روش زیاد کار شده باشه. یه مطلب خیلی خاصه، یه مطلبیه که بیشتر بین مربی‌ها هست. یعنی مربی‌ها میان با هم دیگه صحبت میکنن، فلانی اینجوریه، این ورزشکاره اونجوریه. شاید شما دلتون بخواد بدونی شما از نظر مربیتون چه جور ورزشکاری یا چه جور آدمی به حساب میاد. این میتونه برای شما ورزشکار جالب باشه و برای خیلی از مربیای دیگه که حالا این نظر رو ندارن باز جالب باشه که اینو توی رویه کارشون به کار بگیرن. انواع ورزشکارها هر کدومشون یه مدلی هستن، اما من خودم بر اساس 8 سال مربیگری که انجام دادم و با آدمای مختلف، با اخلاقای مختلف، با جنس مختلف، با خانم آقا کار کردم، به یه نتایجی رسیدم که باعث شده این ورزشکارا رو واسه خودم دسته‌بندی کنم. یعنی این ویدیو اینجوری نیستش که آقا شما داری این حرفا رو میزنی بر چه اساس و پشتوانه‌ایه، بر اساس فقط تجربه است و جزء اون مطالب و بحث‌های علمی به حساب نمیاد که شما بخواید ردگیریش بکنید یا دنبال رفرنس باشید. فقط صحبت‌های دوستانه است که من میخوام از تجربیات خودم برای شما بیشتر بگم. قبل از هر چیز من راجع به اهمیت تداوم دوباره صحبت بکنم. اصل اول توی بدنسازی تغییر لایف استایل و تداوم داشتنه. یعنی اینکه شما در طول سال بتونید یک نظمی رو در تغذیه، در تمرینتون حفظ بکنید تا اینکه بیاین توی یه مقطع کوتاه خیلی شدید، خیلی پرفشار کار بکنید، بعد مدتی غیب بشید، دوباره برگردین شروع بکنید. این رویه شل کن صفر کن باعث میشه شما یه هزینه‌ای بدی، یه وقتی بذاری، یه انرژی بذاری، بعد اون مدتی که شلش کردی چند قدم به عقب بری، حالا دوباره میخوای استارت بزنی، بایستی از یه نقطه صفری شروع کنی که تازه برگردی به اونجایی که بودی. اما اگر شما مسیرتون یه رویه‌ای داشته باشه که یک سری اصول کلی رو رعایت بکنین، همیشه رو به پیشرفتین یا حداقلش اینه که میتونین شرایط رو حفظ بکنین و وقتی که فراغت و انرژی بیشتری داشتین، شرایطتون بهتر شد، حرکت رو به جلو داشته باشین و پیشرفت داشته باشین و این بهره‌وری خیلی بهتری از وقتتون هست که توی بحث تناسب اندام زودتر به نتیجه برسین. پس زودتر به نتیجه رسیدنش مستلزم تداوم داشتنش و البته صبر داشتن. پس فعالیت‌های مقطعی از نظر من مربی نمیگم بی ارزشن، اما تا حد زیادی کم ارزشن و هدف گذاری هایی مثل من دارم برای بلند مراسم عروسی آماده میشم یا توی این تاریخ عید ما بیایم کار بکنیم یا مثلا ماه محرمه باید دوره بریم، اینا هدف گذاری های چیپی هستن. شما حالا 2 ماه قبل از ماه محرم هم به این نتیجه برسی که باید یه شروع سفت و طوفانی داشته باشید، توی 2 ماه واقعا نتایج درخشانی رو تو بدنسازی نمیشه گرفت، ورزشی که عمر بره. اما اگه در طول سال شما یک سری کارهای ساده و روتینی رو مدام تکراری انجام بدین، توی اون تاریخ هم میتونین حالا یه مدت فشرده کار کردن به اوج فرمتون برسید. پس هدفهای چیپ نذارین، مقطعی کار نکنین، شل کن صفر کن نباشه. یک دیسیپلین و نظمی برای خودتون ایجاد بکنین تا به نتیجه برسین. حالا این صحبت‌ها رو من مقدمه دونستم که بهتون بگم. میخوایم راجع به انواع ورزشکارا صحبت بکنیم. از نظر من بر اساس فعالیت خودم تو عرصه مربیگری و با افراد مختلفی که کار کردم، ورزشکارا رو به دسته‌های مختلفی میشه تقسیم کرد، اما من 4 تا از این دسته‌ها رو
میخوام برای شما بگم. تایپ A که بهترین حالت ممکنه، تایپ B، C و D. تایپ A چه افرادی هستن؟ اینا کسایی هستن که من مربی انرژی کمی واسهشون میذارم اما با نتایج فوق العاده درخشانی برمیگردن. یعنی مثلا به طرف یه برنامه دادم، 4 تا سوالم راجع به برنامهش پرسیده، رفع پام کرده، بعد نوبت گزارش نتایج که میشه بعد از 6 هفته میاد فوق العاده تغییرات داشت. بعد ازش میپرسم که چطور پیش رفتی، معلوم میشه تمرینات به نحو احسن انجام شده. فیلمایی که از تمریناتش میبینم متوجه میشم معلوم شده که تغذیه رو واقعا رعایت کرده. یعنی انرژی خیلی کمی براش گذاشتم، فقط یه برنامه ساده بهش دادم و اون بهترین نتیجه رو به من داده. این بهترین نوع ورزشکاره، این تاپ ترین در واقع وضعیتیه که یه ورزشکار میتونه داشته باشه. انشالله که همه شما جز این دسته باشین و خیلی خوبن دیگه. اینا خیلی خوبن و واقعا پرچم یه مربی رو اینا میتونن بالا ببرن و علم یه مربی رو اینا هستن، این دسته هستن که میتونن نشون بدن. این نکته هم بهتون بگم، شما ممکنه مثلا 150 نفر باشید و مربی شما 1 نفره، پس به هر کدوم از شما میتونه 150 ارزش بده، اهمیت بده یا 150 از وقتشو برای شما بذاره و شما تعیین میکنید که این مربی چطور وقت بیشتری برای شما بذاره. اگر جز دسته تایپ آ باشین، مطمئنا به این فکر میکنه که روی شما سرمایه گذاری بیشتری انجام بده، برنامه‌های شما رو با دقت بیشتری کار بکنه. و واقعا برای خود من اینجوریه که وقتی که یه کسی با نتایج درخشانی برمیگرده و میدونم برنامه‌ها رو به نحو احسن انجام داده، رغبتم به وقت گذاشتن برای برنامه‌اش و وسواسی‌تر کار کردن خیلی بیشتر میشه. دسته دوم تایپ بی کسایی هستن که شما انرژی زیادی و وقت زیادی براشون میذاری به عنوان مربی و اونا هم نتایج خوبی به شما میدن. یعنی اگر شما از انرژیتون کم بکنید، از نتایج کار اونا هم کمتر میشه. اینا خیلی وابستگی دارن به مربیشون. خیلی افرادی هستن که شاید به تشویق نیاز داشته باشن و به اندازه دسته آ تاپ نیستن، اما اینا هم ورزشکارای خوبی هستن. یعنی مدام سوال میپرسه، چرا اینو تو برنامه علت میخواد، وقت میذاری براش میگی، خب این وقت میبره، انرژی زیادی میبره. گاهی اوقات ممکنه کم انگیزه بشه، نیاز داره که شما یه صحبتایی براشون بکنین که یه هندلی بهش بزنین این بیشتر راه بیفته. یعنی به حمایت دائمی مربیش نیازمنده، یه وابستگی این چنینی داره، اما نهایتا نتیجه خوبی میاره و ورزشکار خوبیه. این دسته من خیلی دوستشون دارم، اما اگه تعداد اینا زیاد باشه انرژی خیلی زیادی از مربی میبره و واقعا به اندازه دسته یک خوب نیست. اونا خیلی خوبن. دسته بعدی کسایی هستن که شمای مربی انرژی زیادی برای اینا میذارین و اینا نتایج خیلی کمی رو برای شما میارن و اینا خب خوب نیست اینجوری و این باعث میشه که 1-2 برنامه که مربی با شما کار کرد و شما اینجوری نتیجه آوردین، بعد ازتون علت خواست که حالا علت چیه، من برنامه غذاییمو درست نتونستم رعایت کنم. چرا برنامه غذاییتو نتونستی رعایت بکنی؟ انواع بهانه‌ها ردیف میشه. من شاغل هستم، کار میکنم. خب اگه شاغل هستی راهکارش اینه، اگر وقتت پره راهکارش اینه. مثلا توی این ویدیوها راجع به آسون کردن رژیم غذایی چه صحبت‌های خوبی کردیم، ببینید، استفاده کنید. این راهکارا رو مربی بهش میده، انرژی رو واسش میذاره توی گام‌های اول، ولی بازم نتایج کمی رو میاره. این داره نشون میده که همت و اراده کمی داره. 1-2 تا برنامه که کار میکنه غیب میشه، مثلا 3 ماه نیستش، دوباره میاد میگه من میخوام شروع کنم، برنامه به من بدید. اینا من به شخصه سرد میشم از این که بخوام برای اینا وقت زیادی بذارم یا با وسواس کار کنم. در واقع از اونجایی که وقت انرژی من محدوده، خب من به یه اندازه انرژی دارم در طول روز، به یه اندازه وقت دارم. اگه بخوام وقت زیادی برای این ورزشکار بذارم، در حق اون ورزشکارهای خوب اجحاف میشه، چون باید از وقت اونا کم بکنم. پس قطعاً دسته C تو کانون توجه مربی قرار نمیگیرن. سعی کنید جز این دسته نباشید. مشکل اصلی این دسته اینه که نظم و دیسیپلین خوبی ندارن و طرز فکر بازنده دارن. طرز فکر برنده و بازنده چیه؟ برنده میگه که من تلاش خیلی زیادی میکنم و نگران نتیجه نیستم و اگر شکست خوردم به این نتیجه میرسم که باید بازم تلاش بیشتری کنم. طرز فکر بازنده اینو میگه که من
تلاشمو میکنم، اگر برنده شدم دیگه تلاش نمیکنم. این طرز فکر بازنده است و این افراد طرز فکرشون بیشتر متمایل به این سمت. سعی کنید جز این دسته نباشین و همیشه بدون توقع پرتلاش باشین. نتایج خودشون به سراغ شما میان. دسته آخر بدترین دسته و کابوس هر مربیه. کسیه که هیچ همت و اراده ای نداره اما به شدت نتیجه رو میخواد و یقه اینو اونو میچسبه، راهکارهای مختلف رو میخواد امتحان کنه. اکثر راهکاراش هم راههای میانبر و بیفایده است که سریعتر به نتیجه برسه، چیزی که ممکن نیست. و این دسته باعث میشه که مربی انرژی خیلی زیادی رو خرج بکنه و بازده صفره، یعنی دقیقاً نتیجه که واسه شما میاره صفر. حالا اگر میخوای بدونی این دسته از افراد چه کسایی هستن، اینا همونایین که میپرسن چی بخورم لاغر بشم، یعنی دنبال اینه که یه چیزی رو بخوره لاغر بشه، نمیگه چه کار کنم که لاغر بشم، کارهای لازم واسش چیه. اینا همونایین که مشتری محصولات لاغری هن. اینا همونایین که مخاطب کلاهبردارهای اینترنتی هن. اینا همونایین که دنبال زحمت نکشیدن و نتیجه درخشان گرفتنن. اینا دنبال معجزن، در حالی که غافل از اینن. معجزه یعنی نظم و تداوم ایجاد معجزه میکنه و هیچ چیزی به تنهایی. اینها حد اکثریت افرادن، یعنی از نظر آماری شاید از هر 10 نفری که باشگاه ثبت نام میکنن، مثلا اینو میشه کار آماری انجام داد، هر 10 نفری که باشگاه ثبت نام میکنن 3 ماه اول مثلا 5 نفرشون حذف میشن که دیگه نمیان، 6 ماه بعد 4 نفر دیگه شون حذف میشن و 1 نفر میمونه. اون تایپ آ میشه 1 از 10، یعنی اون 1 نفره که ادامه میده بعد از 1 سال تایپ آ. تایپ آخر، دسته آخر، اون 9 نفر دیگه ای هن که حذف میشن، مخصوصا اون نفرات اولی که حذف میشن. ای بابا، همون طرز فکر بازنده که بهتون گفتم، من تلاش کردم به نتیجه نرسیدم، ولش کن. تلاشت کافی نبوده، نظمت درست نبوده. محال ممکنه کسی واقعا رو برنامه ریزی تلاش بکنه و نتیجه نبینه. اصلا من همچی چیزی رو تا حالا ندیدم و این دسته بدترین افرادم و من خودم اصطلاحاً به اینا میگم سیاه چاله های انرژی. یعنی اینا فقط انرژی شما رو، وقت شما رو میگیرن، میدزدن و هیچ نتیجه‌ای به شما بر نمیگردونن و برای شما هم برای شمای مربی هم تبلیغ منفی میشن. میان میگن که ما رفتیم با فلان مربی کار کردیم فایده نداشت، این خوب نبود. یعنی گردنم نمیگیره که خودم کار نکردم، خودم تنبل بودم، خودم نظم نداشتم، خودم حالشو نداشتم، میان وعده‌ام آماده کنم حالشو نداشتم، خودم خسته بودم، خودم کوالا بودم. هیچ کدوم از اینا رو نمیگه، تقصیر اون بود، مربی بدی. این دسته واقعا بدترین دسته ممکنن. انشالله که شمایی که دارین این ویدیو میبینین هیچ کدومتون جز این دسته نباشین، چون واقعا اینا مرتکب گناه کبیرن با این سبک زندگی که دارن. تا اونجاییش که شما هر کاری دوست داری بکنی رو اوکی هم، هیچ مشکلی نداره. اینشو من نمیفهمم که چرا این دسته از افراد یهو تصمیم میگیرن که آرنولد بشن. خب تویی که مثلا چسبیدی به این لایف استایل دیگه اونو نخوا، اونو ولش کن. هم میخوای این سبک زندگی رو داشته باشی هم اون شکلی بشی، نمیشه. و این دسته واقعا خدا خیرشون بده، انشالله که راه راست هدایت بشه. پس توی بدنسازی اصل اول تداوم، استمراره. اینه که شما به یه دین جدیدی گرایش پیدا میکنی. حالا توی این دین جدید یک سری کارهایی رو باید مکررن تکراری انجام بدی. این نمیشه که مثلا 2 روز نماز میخونی مثلا 40 روز عرق میخوری. اینجوری نمیشه. بعد یه رویه منظمی باشه که شما بعد از یه مدت مدیدی نتایجش رو ببینی. پس بدنسازی هم همین جوریه، مثل یه دین میمونه. شما وقتی واردش شدی دیگه یه سری چیزا رو باید پرهیز کنی نسبت به خوردنش، یه سری چیزا رو بایستی مدام انجام بدی، مثلا تمرینت باید دائم انجام بشه. اگر این طرز فکر رو داشته باشین جزء دسته آ انشالله قرار میگیرین یا نهایتا دسته بی. اینم براتون بگم که توی هر کاری اون مستر شما، مربی شما، استاد شما، معلم شما کارش ناوبریه،
راهنمایی شماست. مثل اینه که شما سوار یه ماشین شدی، سیستم ناوبریشو مثلا اپلیکیشن ویز رو روشن کردی، میخوای به یه جا برسی. مربی مثل اون ویزه که مثلا به شما میگه از این راه برو، اینجا رو اینجوری بپیچ، اینجا اونجا، میرسی به مقصد. شما رو به مقصد میرسونه در صورتی که شما حرکت بکنی. یعنی حرکت، رانندگی کردن، زحمت کشیدن با شماست. یعنی کار اصلی شما داری انجام میدی و اون فقط شما رو توی مسیر درست حرکت میده. حالا وقتی شما یه جا ترمز زدی کنار، دستی هم کشیدی بالا، هرچی این سیستم ناوبری رو مثلا بهش نگاه کن، مثلا بهش التماس کن منو برسون مثلا به فلان نقطه. خب این داره راه بهت نشون میده، ولی تو باید حرکت کنی تا به اون نقطه برسی. رابطه مربی با ورزشکار دقیقاً مثل اون سیستم ناوبری و اون راننده است. پس راننده شمایی، کار رو شما انجام میدید، همش به همت و اراده و خواست شماست. حالا مربی خوب راه شما رو کوتاه میکنه، شما رو سریعتر به نتیجه میرسه. پس اصل مطلب خودتونین، خودتون رو یادتون نره. خب امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. یه موضوع خاص بود به نظر خودم که قبلا ندیده بودم جایی روش مانور داده باشم. از اینکه همراه ما بودین کمال تشکر رو دارم از شما. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. لایک کنید حتما، سابسکرایب هم که همون اول ویدیو کردین. در پناه ورزش سالم و تندرست باشین.